سلام عزیزای دل خوش برگر، حالتون چطوره؟ امروز قراره با هم یه مرغ برگر خوشمزه درست کنیم. یه مرغ برگر در حد اصلا نگم براتون. ویدیو رو تا انتها تماشا کنید، لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه، اون زنگوله رو بزنید تا ویدیو خوشمزه کنه از دست ندید. مرسی که هستی، خیلی دوستتون دارم. نیم کیلو مرغ چرخ کرده، یه دونه تخم مرغ، یه مقدار جعفری یا گشنیز خرد شده. من دارم از جعفری استفاده میکنم. به اندازه یه قاشق غذاخوری جعفری میریزیم. برای درست کردن یه مرغ برگر خوشمزه احتیاج به پیاز داریم. من چون پیازم کوچیک بود 2 تا پیاز کوچیک گذاشتم. یه حبه سیر، مخلوط پیاز و سیره که چرخ کردیم رو به مرغا اضافه میکنیم. یه مقدار نمک میریزیم به اندازه تقریبا یه قاشق چایخوری کمتر، حالا بستگی به خودتون داره. یه مقدار پول بیبر یا همون فلفل قرمز اضافه میکنیم به اندازه نوک قاشق چایخوری. به اندازه نوک قاشق چایخوری فلفل سیاه اضافه میکنیم، ولی زیاد فلفل سیاه نزنیم بهتره، یه مقداری که فقط عطر گوشت تو غذا باشه. تقریبا یه قاشق چایخوری زردچوبه میریزیم، مقدار زیرم توش میریزیم. خیلی خوشمزه میشه. خوب با هم مخلوطشون میکنیم. خوب زیر و رو کنید که قشنگ همه مواد به خورد همدیگه بره. به اندازه یه قاشق غذاخوری بهش پودر سوخاری اضافه میکنیم یا همون آرد سوخاری، چون هم آب مرغ برگر رو میگه، آب پیاز اینا همه جذب خودش میکنه و باعث میشه که مرغ برگرمون ترد و خوشمزه بشه. اینقدر آب سوخاری بریزی که نه زیاد سفت بشه نه زیاد مرغ برگرمون شلو خودش رو ول کنه، شل باشه. الان من تقریبا به اندازه 2 قاشق غذاخوری یه مقدار بیشتر آرد سوخاری ریختم برای نیم کیلو مرغ. با یه ورق سلفون کارتون رو راه بندازید. خیلی راحت سلفون انتی پهن میکنی. خب به این صورت به اندازه تقریبا یه نارنگی شده، تقریبا 100 گرم، یه نارنگی توپلا، نه یه نارنگی کوچیک. سلفون رو میکشیم روش، با ته یه دونه بشقاب قشنگ پختش میکنیم. به این صورت به همین راحتی تونستیم قالبون هم بگیریم. یه مقدار روغن میریزیم. اینم از مرغ برگر خوشمزه. اینم دومیش.
به به. خب بریم یه سس خوشمزه درست کنیم برای این مرغ برگرهای خوشمزه. به اندازه یه قاشق غذاخوری سس مایونز، به اندازه یه قاشق مربا خوری هم سس کچاپ، نصف قاشق مربا خوری هم سس خردل، یه قاشق مربا خوری آب لیمو، یه مقدار فلفل قرمز که طعمش عالی میکنه، یکم فلفل سیاه. حالا خوب همش میزنیم با هم. به چه مخلوطی شد. ترکیبی میزنیم توپل. عالی شد. همون مایتابه که داشتیم مرغ برگرامون رو سرخ میکردیم نونا رو هم توست میکنیم. خب اینم از برگرهای خوشمزه‌مون. یه مقدار سس میزنیم کف نون، خیلی کم، به اندازه همون یه قاشق مربا خوری کافیه. حالا یه مقدار بیشتر میکنیم اشکال نداره، ولی زیاد نریزی که نونمون خمیر نشه. یه مقدار روی این کاهوها بریزیم. خیلی هم عالی و خوشمزه. برگرها رو میزنیم روی نون، یه مقدار سس و دوباره مرغ برگرهای خوشمزه‌مون آماده است. بریم تستش کنیم ببینیم چجوری شده. و اینم سه. دهش کنیم ببینیم توش چه خبره. انا توش نارگیل داره بیاد. و این شما و اینم مرغ برگرهای خوشمزه، حرف نداره، یه دونه است.